This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. فصل هفتم، واژگان. وزیر، نخست وزیر. پیشنهاد، موافقت. مخالفت، تقاضا. استعفا، شکایت. قدردانی، نامه سفارشی. تمبر، پاکت. پستچی، رسید. همکاری، خدمت. ایستادگی، دشواری. دشمن، متجاوز. حمله، دفاع. حق، قول. قرار، دستور. کلمه، معنی. یعنی، اعتماد. خواست، خط. بیسوادی، فقر. شکست، اذیت. دردسر، سردرد. درد دل، دلدرد. بار، دوش. یخ، یخچال. آینه، قالی. اتاق خواب، قفل. جاده، دوربین. جواهر، عروس. داماد، خرج. قرض، تنبیه. شک، مسافرت. پولدار، اطاعت. باور، ورزش. اراده، قصد. جانور، مورچه. موش، مزاحم. لوس، وحشتناک. مزمن، منتظر. صبر، مطمئن. امیدوار، مجهز. سیر، عاقل. لازم، علت. به علت، دلیل. به دلیل، وسیله. به وسیله، توسط. عنوان، به عنوان. مانند، درصد. در برابر، در طول. عاقبت، بالاخره. و الا، مگر. مگر اینکه، مثل اینکه. کندن، دوختن. پذیرفتن،